Okay, dear students, in previous class I have explained the electronic payment system and Visa card. Okay, so in today's lecture I will discuss about different modes of electronic payment. So these modes are the credit card, debit card, smart card, e-money, e-wallet, e-check. Okay, so these are different ways through which we can pay money electronically, or we can pay money through internet. Okay, so let me discuss first of all the credit card. What is a credit card? Payment using credit card is one of most common mode of electronic payment. Make की credit card की असते या most common mode of electronic payment system असते. सही है? Credit card ची असते. Credit card is a small plastic card with a unique number attached with an account. ساگینجا مقصدی ای جمله چی است؟ مثال یک نفر است او در بانک یک اکاونت داره. سه است اینجا ای بانک است. این نفر در امی بانک یک اکاونت داشته می باشه. صحیح است. و این بانک باز به امی نفر یک کارت میده. کارت کدام کارت است؟ کردیت کارت می باشه. صحیح است. و این کارت کی است؟ امی کارت به امی اکاونت بانک چی می باشه؟ وصل می باشه. So this card which is issued by a bank will be linked یا should be linked with this bank account. صحیح است. در این بانک اکاونت این کارت وصل می باشه. اگر بانک اکاونت شما نداشته باشین، صحیح است، باز بانک است با شما کردیت کارت نمیده. صحیح است. It is also a magnetic strip embedded. خب اینجا چی میگه که پلاستیک کارت است؟ یونیک نمبر. همینجا امی کارت کی است؟ چی داره؟ یک یونیک نمبر داره. اینجا نمبر می باشه for example 1 2 3 4 any number. It is up to 16 digits یا we can say 8 digits number. okay, امی نمبر با امی بانک اکاونت وصل می باشه. صحیح است. هر وقتی که بانک چک میکنه که ای کارت والد است یا نیست، باز امی نمبر را چک میکنه که این نمبر در امی اکاونت موجود است یا نیست. این یک پلاستیک کارت است و یک یونیک نمبر داره. یونیک مقصدی است که هر کارت جدا جدا یک نمبر داره. اکسم نیست که دو کارت یک نمبر داره یا یک نمبر است با امی یک نمبر دو کارت است. صحیح است. اکسم نیست. صحیح است. هر کارت جدا جدا یک نمبر داره. صحیح است. یک یونیک نمبر داره. خب it is also a magnetic strip embedded in it which is used to read a credit card via credit card reader. یک هو یونیک نمبر است. صحیح است. بذریعه امی یونیک نمبر بانک میفهمه که این کارت مربوط امی اکاونت است. یک مگنتیک استریپ داره. اگر شما دیده باشین در پشت سر امی کارت یک سیاه استریپ است. امی سیاه استریپ رو چی میگه؟ امی سیاه استریپ رو ما مگنتیک استریپ میگیم. صحیح است. مگنتیک استریپ. کار مگنتیک استریپ چی است؟ کار مگنتیک استریپ همی است هر وقتی که ما امی کارت را در ATM machine میندازیم. صحیح است. when we are inserting this card into ATM machine, automatic teller machine, ATM machine, automatic teller machine شاید شما دیده باشین در هر بانک هست. صحیح است. هر وقتی شما بخواین که ما پول را بگیریم، صحیح است، به ذریعه امی ATM ماشین و به ذریعه امی کردیت کارت شما از امی ATM ماشین پیسه را میگیرید. صحیح است. خب حال کار مگنتیک استریپ چی است؟ هر وقتی که ما کارت انسرت میکنیم در ATM ماشین، ATM ماشین اول مگنتیک استریپ را رید میکنه که آیا این کارت والید است یا انوالید است. در این مگنتیک استریپ چی موجود است؟ معلومات برای اکاونت، معلومات برای کاستمر و معلومات برای امی کارت موجود است که آیا این کارت درست است یا درست نیست. ای ATM ماشین رید میکنه. اگر کارت درست باشه خب این را اکسپت میکنه، قبول میکنه ATM ماشین و با شما با ذریعه امی کارت پیسه را میگیرین. صحیح است. اگر این انوالید باشه باز ATM ماشین این را ریجکت میکنه. مقصد کار مگنتیک استریپ چی است؟ کار مگنتیک استریپ امی است که ATM ماشین این را رید میکنه، این را چک میکنه که آیا این کارت درست است یا درست نیست. Second, credit card is a plastic card which has a unique number which is linked with the bank account of this person, and one, the credit card has a magnetic strip
In this magnetic strip, all of the information has been saved about the customer account information, about the card information. So all these are stored in this magnetic strip. When we insert this card to a machine, to a card reader, this ATM machine is a card reader. So now when this card has valid information, so ATM will accept that. If this card has invalid information, the ATM machine will reject that card. So the ATM machine will read this magnetic strip. Okay, next one, what we have: when a customer purchase a product via credit card issuer bank pays on behalf of customer. سایگو میگه که هر وقتی که یک نفر پروداکت را پرچیز میگیره، پرچیز خریدن را میگه، صحیح است. اگر کاستومر یک مشتری پروداکت را میخره به ذریعه کردیت کارت، صحیح است، به ذریعه امی کردیت کارت، نو باز بانکی است به ذریعه کردیت کارت. سو کردیت کارت ایشور بانک کردیت کارت ایشو که او پول را پی میکنه on behalf of customer، برای مشتری پیسه پی میگه. مثلا ما یک پروداکت را میخریم از یک کمپانی، یک پروداکت را ما میخریم، فار ایگزامپل امی نفر است از امی یک بانک اکاونت داره، اینجا یک کمپانی است، از امی کمپانی پروداکت را میخرم، صحیح است. وقتی که پروداکت را میخره این نفر اکاونت نمبر خود میده، به او میگه که شما از امی بانک پیسه، یا این نفر که است با می بانک میگه که پیسه از اکاونت ما به چی ترانسفر کو، با امی کمپانی ترانسفر کو. به ذریعه چی ترانسفر میکنه؟ به ذریعه امی کردیت کارت و دبیت کارت، کردیت کارت پیسه روان میکنه از امی بانک اکاونت با کمپانی یا با شرکت، صحیح است. Next one, and customer has a certain time period. خب it is usually credit card monthly payment cycle، صحیح است. So the credit card monthly payment system است، صحیح است. monthly چک میکنه که آیا به ذریعه کردیت کارت یک کاستمر چند پیسه پی کردن، صحیح است. این monthly چک میکنه، ماهانه چک میکنه، صحیح است. following are the actors in the credit card system. the credit card system همین مردم involve است. یک چی است؟ اول چی است؟ credit card holder. credit card holder کی است؟ credit card holder is the customer، این مشتری است، صحیح اینجا. this is the person, we can say this is the card holder, this is a bank, we can say bank. so we can say this is card holder, ch card holder. این نفر چی است؟ card holder است، این کاستومر میگه یا مشتری میگه، چرا؟ به خاطر که برای بانک امین نفر کاستومر است. دوم چیز the merchant seller of product who can accept credit card payments. merchant کی است؟ مثال اینجا یک شرکت است یا یک نفر است، ای کی است؟ ای مرچنت است. مرچنت اون نفر است که او پروداکت را می فروشه. کاستومر یا کارد هولدر اون نفر است که پروداکت را می خره. فهمیدی؟ merchant, who is merchant? merchant is a person which sells the product to the customer. Okay, next, the card issuer bank या card holders bank. card holder bank या card issuer card holder bank या bank issuer. So the card issuer bank आम्ही bank است. صحیح است. یکی the acquirer bank, the merchant bank. صحیح اینجا आम्ही bank مربوطی این نفر است. صحیح است. مثلا اینجا این نفر کارت داره. اینا the card issuer bank میگه. اگر این نفر در این بانک اکاونت داره خود صحیح است. اگر نداره کدام دیگه بانک این نفر اکاونت داره، اینه چی میگه؟ مرچنت بانک میگه. مرچنت بانک میگه. صحیح است. اینا مرچنت بانک گفته میشه. این بانک است، این برای کاستومر هم است، کارد ایشور بانک هم است و مرچنت بانک هم است. این جدا اکاونت داره. مثال این اندیویدوال اکاونت داره، این بزنس اکاونت داره.
امی business account کی هست ای چی هست that is called the acquirer bank یا we can say merchant banks صحیح است so this is the merchant bank yeah if this person has an account in another bank so that account yeah that bank will be considered as a merchant bank yeah acquirer bank okay next the card brand for example visa or mastercard brand card brand چیست پیشتر ما گفتیم که اگر وقتی که ما یک کارت میگیریم صحیح است در امو کارت چی می باشه یا خوی ویزا می باشه یا این ماستر کارت می باشه ویزا و ماستر کارت امی از دویش سیم کار میگیره خود جدا جدا کمپانی است صحیح است یا ویزا می باشه یا ماستر کارت اینجا نوشته می باشه ماستر کارت کار ویزا و ماستر کارت چی است ما در لکچر گذشته گفتیم با شما که کار ویزا امی است که این کارت را چک میکنه به ذریعه اینترنت که آیا این کارت valid است یا invalid کارت است اگر valid است خب پیسه میگیره از بانک اگر invalid است باز او میگه که ما ریجکت میکنیم این قبول نداریم چرا به این خاطر که این کار درست نیست نو کار ویزا و ماستر کارت امی است ویزا جدا کمپانی است و ماستر کارت جدا است خب کارش سیم است مثلا کارت رو چک میگیره صحیح so these are different actors in the card این اکتر است در این کارت وقتی که ما آنلاین پیمنت میکنیم یا الکترونیک پیمنت ما میکنیم صحیح است نو این نفر موجود میباشه در الکترونیک پیمنت صحیح است اگر آزمی یکم نباشه باز الکترونیک پیمنت به ذریعه کردیت کارت نمیشه next what we have the debit card now what is a debit card it is also plastic card like credit card این مثل debit card و credit card same است این plastic card است این magnetic strip داره اون magnetic strip داشت اون یک نمبر داره که با اکانت امو کاستمر یا مشتری وصل می باشه این یک نمبر داره که به ذریعه امو نمبر اکانت کاستمر و این کارت وصل است صحیح است خب مین دیفرنس چیست مین دیفرنس امی است سایک اینجا اگر این یک بانک اکاونت است این نفر کردیت کارت داره و این نفر debit card داره صحیح است this has a debit card and this has a credit card صحیح است از دویش the same bank account داره صحیح است این نفرم در این بانک اکاونت داره این نفرم در این بانک اکاونت داره این کردیت کارت داره و این debit card داره به ذریعه debit card ما قرض گرفته نمیتونیم یا اگر در این اکاونت پول نباشه if there is no money in this account so this person cannot buy anything through internet باز این نفر امی کارت را به ذریعه این نفر این کارت را به خاطر ای کامرس یا به خاطر پرودکت خریدن through internet استفاده کردن نمیتونه this person cannot use debit card for buying the product through internet until this account has any money اگر اینجا پیسه باشه خوی پرودکت رو خریدن میتونه با ذریعه دبیت کارت اگر پول نباشه پیسه نباشه در اکاونت بازی خریداری کردن نمیتونه این کردیت کارت هولدر کی است اگر د باونت صفر پولم باشه اگر هیچ پول نباشه بازم این نفر میتونه که پرودکت رو بخره و بازی قرض حساب میشه نو فقط امی فرقش است که به ذریعه کردیت کارت قرض گرفته میشه از اکاونت اگر پیسه نم باشه در اکاونت بازم شما پرودکت خریده میتونی به ذریعه اینترنت اگر در دبیت کارت اکاونت پیسه نباشه یا پول نباشه در این اکاونت باز به ذریعه دبیت کارت شما پرودکت خریده نمیتونی امی فرق است دیگه فیزیکلی both are same این پلاستیک کارت است کردیت کارت پلاستیک کارت است دبیت کارت پلاستیک کارت است کردیت کارت مگنتیک استریپ داره این مگنتیک استریپ داره صحیح این یک یونیک نمبر داره دبیت کارت و کردیت کارت هم یک یونیک نمبر داره فقط دیفرنس همی است که به ذریعه دبیت کارت اگر پیسه نباشه شما خریداری کردن نمیتونید اگر اینجا پولم صفر باشه یک پیسه نباشه در اکاونت بازم شما خریداری میکنید صحیح است و خریداری کردن میتونید به این خاطر که این باز قرض حساب میشه صحیح است so this was the
difference between credit card and debit card. Look at this. Debit card, like credit card, is a small plastic card with a unique number mapped with the bank account number. Same like credit card. Im yak unique number dara u plastic card hasta. It is required to have a bank account before getting a debit card from the bank. باید یک bank account باید داشته باشه. هر وقت که شما امی کارت را میگیرین، اگر bank account نباشه باز شما این کارت گرفته نمیتونی از بانک. دیگه چیسته؟ The major difference between debit card and credit card is that all اینجا فرق با شما میگه. فرق چیسته؟ In case of payment through debit card بذریعه debit card که ما payment میکنیم amount gets deducted from card bank account immediately and there should be sufficient balance in bank account for the transaction to get completed. میگه که هر وقت که شما یک ترانزکشن یا پروداکت را میخرین باید پول باشه در موقع. بدون پول بذریعه دبیت کارت ما خریداری کردن نمیتونیم. صحیح است؟ We cannot complete our process for the transaction if we haven't any money in this bank account. But through credit card, look at this, whereas in case of credit card there is no such compulsion. امی statement که اینجا ما گفتیم ضرورت امی statement اینجا نیست. اگر پول نم باشه در اکاونت بازم به ذریعه کردیت کارت شما خریداری میتونید. So you can buy the product through internet if you have a credit card without any money in the bank account. Okay, so this is the main difference and major difference between credit card and debit card. Got it? Okay, next what we have a smart card. What is a smart card? How it works? Look at this. Smart card, we can say that it is again like a credit and debit card in appearance, in physically both credit card, debit card are same like smart card. Okay, but here we have a difference in physical appearance, that is a smart card has a small microprocessor chip. Psycho the credit card or debit card chip بود magnetic strip بود. اینجا چی هست؟ یک small microprocessor chip می باشه. small microprocessor chip سیم کارت موبایل که هست امیک سیم اینجا یک سیم کارت می باشه. صحیح است؟ اینجا چی می باشه؟ یک سیم کارت می باشه. و در این سیم کارت چی هست؟ مکمل معلومات مشتری دامی سیم ثبت می باشه. صحیح است؟ مثل که در کردیت کارت و دبیت کارت اونجا در مگنتیک ستریپ معلومات ثبت میشه، اینجا در مایکروپروسسور چیپ معلومات ثبت میشه. خب این کار چی قسم میکنه؟ در خارج که هست مردم هر وقتی که یک پروداکت میخره یا در تاکسی از یک جای به دیگه جای میره، صحیح است؟ اون نفر امی کارت میته، پول نمیته. صحیح است؟ این کارت را سویپ میکنه در کارت ریدر، در سمارت کارت ریدر. صحیح است؟ و پیسه از امون نفر، از اکاونت امون نفر با اکاونت امو درایور تاکسی یا در فروشگاه یک پروداکت که میخره، صحیح است، پیسه از او کٹ میشه. صحیح است؟ نو در خارج پول استفاده نمیشه، در خارج امی سمارت کارت زیاد استفاده میشه. صحیح است؟ نو سمارت کارت و دبیت کارت و کردیت کارت فرق چی است؟ فرق امی است که اینجا مایکروپروسسور چیپ است و در کردیت کارت و دبیت کارت مگنتیک استریپ است. در این مایکروپروسسور چیپ معلومات برای کاستومر و معلومات برای پول کاستومر، صحیح است، که مثلا چند پول داره، چند دلار داره، چند افغانی داره در اکاونت. صحیح است؟ نو این چیپ مکمل معلومات را ثبت میکنه. صحیح است؟ اینجا چیز سمارت کارت is again similar to credit card and debit card in appearance, but it has a small microprocessor chip embedded in it. Same as the appearance is like credit card and debit card, but it has a small microprocessor chip. اینجا یک small microprocessor chip است. این مایکروپروسسور چیپ چرا ایره میگه؟ به این خاطر که این باز رید میشه، از این دیتا رید میشه. هر وقتی که ما این کارت را در کارت ریدر سویپ میکنیم، صحیح است، یک ماشین میباسه در او که ما سویپ میکنیم از امی چیپ معلومات را میخوانه، رید میکنه از امو. صحیح است؟ این مایکروپروسسور چیپ است، در این دیتا ثبت میباشه. It has the capacity to store work related personal information. ما امیال گفتیم که امی سمارت کارت که است معلومات برای کاستومر، که مقصد از کاستومر از کجاست، در کدام جای کار میکنه. صحیح، این مکمل پرسنل انفورمیشن کاستومر هم در این ثبت می باشه. و دیگه چیز سمارت کارت is also
used to store money which is reduced as per usage. وی معلومات پول مشتریم باز چک میکنه که آیا دی the account این نفر چند پیسه است صحیح است. It also store the money information of the customer. و باز این money reduce میشه. reduce میشه کم میشه. چی قسم کم میشه؟ هر وقتی که این نفر یک ترانزکشن میکنه یا مثال از یک جای به دیگه جای میره بعد تکسیون پیسه میده صحیح است. نو وقتی که پیسه پی میکنه از امی مایکرو پروسیسر پیسه کم میشه، از امی اکاونت پیسه کم میشه، reduce میشه. when we are using the money, so then the money will be reduced in this card. okay, so این دو کار میکنه. یک معلومات برای مشتری personal information داره و دوم information about the money of the customer in account صحیح است. این دو معلومات ثبت میکنه. Smart card can be accessed only using a PIN of customer. این که استفاده میشه هر وقتی که کاستومر پین کد رو میزنه. اگر پین کد نباشه باز این کار نمیگیره. پین کد مثل یک پاسورد میباشه برای همین نفر صحیح است. برای همین کارت این کاستومر باید داشته باشه. هر وقتی که کاستومر پیسه پی میکنه همین پین کد رو میزنه. اگر پین کد درست بود باز از کارت پیسه پی میکنه. اگر نبود باز میگه که کارت ریجکت است صحیح است. Smart card are secure as they store information in encrypted format and are less expensive, provides faster processing. میگه که secure است و information که دی معلومات که دی store است encrypted است. encrypted مقصد این است که خوانده نمیشه. هر وقتی که پین کد زده نباشه صحیح است کاستومر تا اون وقت این انکریپت می باشه معلومات. این معلومات خوانده نمیشه مثلا چند روپیه است و در این کدام معلومات ثبت است این چی است. so that all information will be encrypted. which is less expensive است. این کار چی است؟ less expensive است. less expensive مقصد است که بسیار کم قیمت است، مصرفش کم است صحیح است. و it is also faster in processing. این بسیار بزودی کار میکنه صحیح است. it is faster as compared to credit and debit card. صد هر وقتی که شما پروداکت رو میخرید با اون وقت پیسه شما ترانسفر کردن میتونین صحیح است. you can pay money at that time very fastly. okay, and what is the example of smart card? Visa cash card or example of smart card. ویزا کش کارت که است این مثال سمارت کارت است. امی سمارت کارت در کشور ما و شما چی است؟ در افغانستان هم امی سمارت کارت بانک به شما میده صحیح است. so these are the smart card. Next what we have e-money. so inshallah in next class we will discuss the e-money. so now it's enough for today. okay, if you had any question about the credit card, debit card, smart card, electronic payment, so then you can ask questions. Yeah, you can put a question in WhatsApp group. okay, got it?